یگانه ولایت که غذای محلی خوبش داره، کباب نامدار و قابلی نامدار ولایت کندوز است. غذای مشهور ولایت کندوز کدام غذا است؟ قابلی است، کباب است. یعنی مثلا پسان روش هم بیاباد شده این چیزا است. بله نگوین که جمعه خان ظاهری هیچ کس فرق نداره. اینو میبینیم کامرا یک ذره پیش میرم. از این کبابی که ما تقلا هستیم خود از این میفهمم که ما از پدر و بابا هم کسبی هستیم داوود داری. گس ملنگ پلاو ماست. ملنگ پلاو. بازی ملنگ پلاو خوراک چند است؟ 300 افغانی است. 300 افغانی. این وطندارای عزیز 300 افغانی امکان داره که 3 نفر سیرم بکنه. چون گوشت گوسفند و گوساله گد است، باز روغن هم روغن کنجد و زغیر است. این نمیجا دیگه چند رقم غذا داشتیم شما؟ اینجا تقریبا با فعلا 13 قسم غذا داریم با شمول کبابای من. غذای محلی کندوز خب والا ما خود دفعه دوم از که میجمعیم. نام خدا خب پلاو از دیگه دور از اشتهای دیگه بسیار مزه‌دار پلاو. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و درود خدمت تک تک شما هموطنان عزیزم، چه در داخل از وطن هستین از وطن بیرون هستین. سلام های ما را از ولایت کندوز از یک رستوران زیبای محلی ولایت کندوز پذیرا باشیم. امروز هم با گزارش شهری امروز آمدیم که غذای محلی ولایت کندوز به معرفت بگیریم. در سمت شمال بعضی از ولایت‌های ما باز انتقاد نگیرند. یگانه ولایت که غذای محلی خوبش داره، کباب نامدار و قابلی نامدار ولایت کندوز است. و در طرف مزار که است، با مزار اول دوست عزیز اونجا هم که است در قابلی نام دارن. البته اوج در قابلی نام داره. این طرف که است کباب و قابلیش نام داره است. امروز رستوران غلام رضا را می‌خوایم به معرفی بگیریم که در این رستوران چی نوع غذاهای محلی ولایت کندوز می داشته باشند و بالخصوص امو پلاو ازبکیش روغن کنجد بسیار نام داره. این هتل هم به نظرم دوستان عزیز یک دو سه ماه میشه که هتل تازه جور شده، مگم بسیار با یک ساخت استاندارد و دکلوشندار و داخل ازی که بری واقعا دلت زنده میشه. ما و شما میپالیم میگیم بریم یک رستوران عالی و فوق العاده زیبا بریم نان بخوریم که از همون طبیعت از او لذت ببریم. و این رستوران هم از دل در نزدیکی لیسه شیرخان، پالوی لیسه شیرخان است. اون طرفشان شما خود میفهمید که طرف شهر است و یک جای بسیار صفا و ستره، یک جای دیدنی. تا پایان گزارش وطندارا شما ما را همراهی بکنین. بازم تشکری میکنم از او هموطنای ما که بیرون از کشور هستند. شاد و خرم و موفق و کامیاب و کامگار باشند. نگوین که جمعه خان ظاهری غیر در کوچه است و در سرکاس یک روز نمیره که غذاهای محلی ولایت کندوز بگیره. که یک بار دیگه رفتیم پیش برادر از غلام حسین، این بار آمدیم پیش غلام رضا. دیگه میریم طرف داخل هتل ببینیم که در اونجا چی گپ است. تا پایان گزارش ما را همراهی بکنیم. خب بیننده ها عزیز، تو میده داخل شده این طرف رستوران. ماشاءالله بسیار یک رستوران زیبایی است. اول دیگه ما هم شروع میکنیم از این پرچال نشین، باز میریم اون طرفا. وطندارا عزیز آمدیم داخل هتل غلام رضا. غلام رضا کی است؟ برادر غلام حسین هتلی است.
ماشاءالله او هتل دیگه از او کدام مقبول تر از دوستای عزیز. چی میگه؟ اما رنگ و دیزاین و دکلوشنش نام خدا زیباست و رستوران یک ذره خورد است. خب منزل 2 و 3 هم فکر کنم داره. فعلا ما در کنار غلام رضا قرار داریم. همراه از این چند دقیقه صحبت داشته باشیم که هتل چقدر میشه که افتتاح کرده و از چه وقت کاروبار آغاز کرده. السلام علیکم. بخیر باشین، خیراتی بدر. زنده باشی. تشکر. میشه همین نامت خودت معرفی کنی؟ اسم غلام رضا است. غلام رضا. بله. همین لوحه هم دیگه به نام خودت است. بله، رستوران غلام رضا. خب این رستوران چقدر وقت میشه که در ولایت کندوز افتتاح شده و به کار آغاز کرده؟ تقریبا 1 ماه 1.5 ماه میشه. بله دیگه 1-2 ماه از این دیگه دروغ گفتم با هم وطنا. 1 ماه تقریبا 2 ماه هم رقم. بله. تازه شروع کرده؟ بله تازه شروع نام کرده. خدا به سگ هتل دیگه دیزاینی است. نظر به برادر رو دیگه تو متفاوت جور کرده. والا دیگه سابقا بله. برادر یک جا بودی؟ یک جای بودم. بله. خب حالا دیگه بعد از اون دیگه نمیشه تا یک بیادر دیگه رفت باز تمام. هر کس دیگه علایده کرد. بله. هر کس به مال و روز خود است. بله. خودت دیگه در اینجا در رستوران شما چند نوع غذا پیدا میشده باشه؟ غذای محلی. همه چیزی بخوای هست. بله. شاید بود در حدود یک 15-20 رقم است. 20 رقم. بله. اونجا 23 رقم بود مثلا. ها 20 رقم. یک تعداد چیزا رو مثلا پاچه است دیگه چیزا دیگه ما جور نکردیم کاری بسمان بله چیزا گپی نداره جور کردن از هم دیگه فرمایش بوده است. بله. نه و سرچه و مثلا ناش هست به چیزاست که زمستانی در بخش تابستان زمستانی که کس پرسان نمیکنه آش هست دیگه او را دیگه ما روی کار نکردیم. غذای مشهور ولایت کندوز کدام غذا است؟ قابلی است، کباب است، یعنی مثلا پسان روش هم رواج شده این چیزاست. بله. همین روش به نظر ما از سابق که من میفهم برادرتان رواج کرده بود. بله. ولی خودتون ماشاءالله بازم جای تو بسیار جای دیدنی است. نزدیک شهر هستی و نام خدا چقدر یک دکلوشن خاص داده. آشپزخانه هم در بغل است. چند منزل است؟ 2 منزل. 2 منزل؟ ها دکورشن 3 منزل. بشه. میریم میدا ما خو اول از همین چی میگه از همین کوره شروع میکنم ببینم که کبابی ما چه رقم جاش ماشاءالله بسیار یک جای لوکس و زیبایی است. بریم چند خانه کبابای وطنی ببینیم باز که تو میگردیم سری هر کدام. وطن داره دیگه شما بیاین کدام سر راه داره از عزیز یک داریم که یک پختن بکنیم ما هم یک شنگ هتلی هستیم مثلا بابیم البته 70 سال هتلی بوده. دوستا عزیز این تو یک جای است که یک دفعه در آمده دیگه بر آمده هم نمیتونی. این کبابی مرا آفرینش. تو دیگه دمی دودش هم سر کرده. دمی دودش هم سر هستیم پیش من 24 ساعت هست. زنده باشی آرام باشی. میشه می خودت هم معرفی بکنی. ما می اینکارم در جای پرتو این مایک مرا هم بگیری خودم معرفی هم بکن. ما چند دقیقه کباب پخته بکنم. سازم دیگه خنده بکن. سری کور هستم بچم سفید. وطن‌دار عزیز نگوین که جمعه خان ظاهری هیچ کس فرق نداره. اینو میبینیم کامرا یک ذره پیش میره. از این کبابی کردم ما تقلا هستم خودی از این میفهمم که ما از پدر و بابا هم کسبی هستیم داری. بله. از همو هزار کسبای بیروزی. تو چقدر وقت میری کار میکنی؟ همینجا مدت یک ماه میشه. یک ماه میشه. این تو بگی که وطنداران بینه. با چه دوست کاروبارت؟ شکر از الله خوب است تیر میشه. امی کباب پزی هم که است عزیزای دل از خود هنر داره. هر کس هم نمیتونه کباب بخوره. نه سعی کن. هنرش هم است که مثل دکان نمیتره. همین تو اصل خلیفه کبابی؟ چه تو هتلی هستم یا نه؟ خب صحیح قسمت. کباب که رنگه شد باید ملاق بتیم. ملاق بتیم. کباب خاطر سخت واف بشه. البته نمیسوزه آتش متوجه اگم کوره شما هم بسیار اساس باور بکنید. این همی کباب گلابی یاد میشه. هودار هر کسی که بخوره با جانش هم میشنه. ما با دیگه گپا مهارت دارم. دیگه خیاکای کبابی کباب تمام آماده است. دیگه دود که تست میکنه آدم چون همیشه در چربی است. این دودی البته روغن از دوستای عزیز. همه طرز کباب گوشت خود داخته میکنی؟ گوشت بالا دیگه خلیفه کار داریم گوشت و میده میکنیم فقط از تو وظیفه داری از پخته کردن. صبح که چند بجه میخیزی؟ صبح که 6:30 بجه. ماشاءالله جایت هم بسیار جای لوکسی است. بله. بالای سر پکم روشن است. گرمی هم نمیگیره. نه دیگه. برو بیادر بخیر باشی. چای بخوریم. تشکر. زنده باشین. یعنی تو باز وطن دارا دیگه در جای تنگک میبرایم ما.
وطندارای عزیز شما دیدین که کباب پخته کردین. امی کباب پخته کردن هم از خود که از طرز داره. هر کس هم نمیتونه کبابی شوه، چون کبابی بسیار کارهای میاری داره. اگر پکه کده بوری سوخته میره روغنایش کباب هم شکل خودش باید پخته شد. عامیانه. اگر پکه کردی دیگه میسوزه. بوی دود هم میزنه. چون تو یک ذره مهارت داری یا نه؟ نه خون گفت. ولی. بیا بریم طرف آشپزخانه ما خودت. اینجا هم دیگه آشپزخانه است. آشپزخانه ماشاءالله دیگه در داخل هتل است. بسیار یک جای پاک ستر است دوستای عزیز. شما می‌بینین در اینجا دیگه نه چی میگه؟ اون طرف دیسیستا چی مزنی؟ قابلی شروع بکنیم. سبزی قابلی است 3 سالن شد. سالنگ ده قابلی چند سالنگ میتیم شما؟ 1 سالن میدیم باز دیگه بخوایم گپ نیست. نه بازم 1 سالنگ کدامش است؟ دو چیز میکس است. میکس است. بله. کسی سبزی بخواد. بله. تو دیگه بیا بریم طرف آشپز. خلیفه آشپز خوب است. بخیر است، صحت خوب است. باز همین کار خود نظر به دیگه آشپزا متفاوت بوده. ماشاءالله با دیسیپلین هستی خودت. ان شاء الله. همین آشپز که خودت واری با دیسیپلین نبود، کلاهش نبود، لباسش نبود دیگه. او آشپز دیگه به نظر خود ما مقدر نمیشونه. میدل من نمیشونه. هتل چی داره؟ یک صاف پاک سترگی. نظافت جزئی ماند. باور بکنین در این هتل میبینید هیچ چیزی نیست که یک کثافت در این ساحه ببینیم. ان شاء الله. سن دیگه تا بالا کو کمی هموطنای ما غذای محلی کندوز ببینیم. این کدام قابلی است؟ قابلی ازبکی است. روغن کنجد میکس با زغر. بسیار محیط چیست؟ مفید است برای صحت انسان. روغن صغیر است. زغر و کنجد میکس است. اردوش گدوه میکس است. باز به نظرم بسیار کسایی که مثلا میخواد خلال میخوره، خلال علاوه داریم، باز همش میتونیم خلال نارنج هم داریم، خلال خشز زردک هم هست. آشپزی از کجا گرفتی؟ ما قبلا از کابل استش کردیم، باز رفتیم از دبی کار کردیم. تقریبا 3-4 سال دبی کار کردیم. مهارت دارید آشپزی. این قابلیت دیگه. بله. از دبی که هر کس بخورم میگم قابلی دبی است. تو دیگه قابلی بالا که ببینیم که یک قابلی در کدام قابل شما میوار داریم. این قابلی یک قابلی است. جوره است. جوره است. این تاقی است. جوره بالا بگین، یک دو قابل. یا تو بالا وطندارا ببینن. مطمئن هستم دوستای عزیز با دیدن از این لذت ببرین. غذای محلی کندوز نظر به دیگه ولایت‌ها بسیار غذای مشهوری است. صحیح است. بشک. گس برون بالای ماست. ملنگ پلاو. بازی ملنگ پلاو خورد چند است؟ 300 افغانی است. 300 افغانی. شکل هن وطندارا عزیز. من 300 افغانی امکان داره که 3 نفر سیرم بکنه. چون این گوشت گوسفند و گوساله گد است، باز روغن هم روغن کنجد و زغیر است. این دیگه با بسیار زورخر هم است. این دیگه اگام نفرایی که همی تو عاشق پلاو نباشه هر کس هم نمیتونه. چقدر قابلیش که جور کرده باور بکنه. داخل از این دیگه خسته پسته تمام چیز داره. میشه می طرز هیرم با هموطنا بگویی که چرا هم طرز بسیار طرز چیز داره، بسیار منظم، صحیح پخت صحیح شو باید مقابلی که است خودش ستون داره. شما دیگه فعلا کل سیستمتون گازی است. برای گازی است. سابقا چقدر مشکلات ها بود دیگه، چوب پف هم چشما را کور کرده، هم شاگرد به از زکام گرفتگی. بله صفاستره بسیار منظم، بسیار منظم صفاستره است. پیش دو چند چی بود دیگه مشکلات زیاد بودی. اینجا گوشت و گوسفند زیاد کار میکنیم یا گوساله؟ گوسفند هم داریم، گوساله هم داریم. هر کس که تخصص. بله در قضا داشتیم. ما چند قسم در قبرداغ داریم، روش داریم، مانتو داریم، مشک داریم. این دیگه دک مانتو است. بله مانتو است. او بشک. مانتو است دیگه، قبرداغ داریم، روش داریم، داشی است. قبرداغش کدام است؟ شورما است، پیزا است، برگر است. بله قبرداغ اینجا است. ایو است تو یک گوره باز کن. یک قبرداغ است. این قبرداغ میگه. بله قبرداغ میگه. این غذای کدام کشور است؟ غذای طرف مزار است، سمت قزاقستان ترکمنستان او است. بشک. و هم ای تو فکر بکو که چه زوره است؟ داشی است. این داشی است. و هم به شکلی چی میگه؟ بریانی میگه. بریانی روش واری است. روش واری میگه، رقم روش میگه. دیگه ای باز نامش مختلف از قبرداغ. رقم میگیم بله. قبرغا را داغ کرده این. روش هم داریم، روش هم است. کباب مرغ است. یا خوبی دیگه است وطندارا عزیز، یک آشپزخانه هم تو کاملا پاک ستره میبینین که در اینجا غیر از امو پرسونال یا مسئول یا مساعکی از دیگه کسی هم نیست. اونجا دیگه او روش است. اون نه او شورما است. شورما است. برگر است، برگر است، نگست است، بروس است، غذای خارجی مستخوان. باز یک خوراک قابلی در هتل غلامرضا چند است؟ اینجا است از قابل مختلف، از دبل است، سینگل تا چند قابل داریم ما. باز قابل است فعلا 150 افغان داریم ما. به خاطر چه نرخ شاروالی برای ما مونده، اما ما فعلا چی میگیریم؟ دبل 300. دبل است ملنگ است با 300 افغانی است. او کس باز با 2 نفر 3 نفر چیز جورا
بله دیگه نه ماشاءالله همین مشتریایی که ایده اینجا میاد بیشترین مشتری کدام مشتری است از کدام ولسوالی ما است کدام از مختلف ولسوالی هر جا که مثلا دار بخورم میفهمم یک جای رمانتیک منظم صفا باشه مردم میاد اینجا نان میخوره یک پرگرد نان بخوره دیگه بره شاید خود بیا ما باور بکنیم او شوتر میشدم امی دگلوشنی که در پایا وصل کردگی است این یک دیزاین خاص در ما نمیشاو بیم و دیدم که کسی نیست گفتم بیا روز میریم که در روز وطندارا رو ببینیم از غذای از جای یک ذره برای ما شما صحبت بکنم دیگه خوشبخت هستیم که امروز ناچار ما می تو آمدیم نشان از یا بدونی کدام امانگی خدا خیر رو در کارش زنده باشید شما تشکر همچنان از شما تشکر نمی کار رو بارد ما فقط میخوایم همیشه همی تو خوب بدرشی تا که بیشتر مشتری ها بیاید از شما لذیذ نوش جان بکنن بعضی از ولایت های مختلف یا از کابل و یک غذایش رو بازم یادش باشه که همیشه که برین نگه هتل فلانی امروز بریم غذای رو ما سعید منظم داره زنده باشید تشکر زیاد از شما دیگه یعنی یارم خوب معرفی گرفت که سنم منتو است پس میریم طرف شورما میریم شورما را دیگه استادش خود تصیب دادن خوب است صحت خوب است اینجا دیگه گوشت مرغ است بله گوشت مرغ چی تو اسم میاد شما پیدا میتین ما از عبدالله باشنده ولایت قم هستم یکی از شاگردای مؤسسه با بشک با مربوط خود است بیا خیلی دوام یک دفعه اصلاحات کنید آی ماشاءالله تو دیگه کل گزیره پیش میبری چون که در خارج دسترسی زیاد افغانستان نیست که تنها یک قابل پلا پخته کنی باز خارج که از باشگاه نگرفتیم عموما توتل از غذا تو نیست تنها یک قابل پلا پخته کنی ببرهم غذا باید تقریبا یک آشپز شیف میگه مثلا در کشور عربی ما خودمون دبی بدیم دیگه کشور عربی که یک آشپز باید تقریبا یک منو غذایی داشته باید دقیقاً یک 30 رقم غذا باید حافظه خود داشته باشن بدون سلاتای خارجی مثلا دیگه ما الحمدلله هر کدام دسترسی داریم ما آشپز هستیم پیش گفتم شدیم ما باز مثل خود بواری نیستیم یک 5-6 رقم کشته کدا میتونم دیگه خودم 35 تا تو از هم آشپزایی هستی که واقعا برای بگیم در کندوز من نوام آشپز با دیسیپلین دیده که خودت هستی تو را دیگه آدم یک لقب بتن لقب سر آشپز طلایی را در افغانستان برات بتن ما انشالله تا جای بالا بالا کابل کار کردیم دیگه اینترکانتیننتال کار کردیم دیگه در سفر انگمال می رستوران بالای کابل است دیگه بعد غلام رضا شهر ما اومدیم در شهر خود گفتیم باید در شهر خود به مردم خود خدمت کنیم باید که در شهر خود باید یک چیز داشته باشیم خدا خیرت بده اینمی ما در ایران هستیم که همین مرغ گوشت چطور در سیخ سواد میشه و تاول دادن میره یکی از پارچه زدن میشه یخته میشه بعد از یخته بعد از سیخ تیر میشه مثل که رقم کباب خب سیخ میبره ولی ها سیخ بیرون میشه بعد دیگه از برش برش میشه باز اون در گریل است جور میشه اینجا باز دقیقاً نان میاد با امرای کچپ است مایونز است او بخاری است دیگه بله او بخاری است گازی است از توسط دیگه پخته میشه دیگه یکی از داش پیزا است این که از داخل از یکی از داخل از یک از پیزا چی میشه ها آمده میشه مثلا پیزا جور میشه اینجا گری چی داره از اینجا که جور میکنیم با چند دقیقه میمونیم مواد شلوار اینجا بالا است از مواد عزیز اینجا برگر شورما مثلا بروست نگست خب این داخل هم یک روداری داخل کس چیز ماست کدام برست با گفتن کسی از دیگه برنج و لوازم بله یعنی اینجا دیگه چند رقم غذا داشتیم شما اینجا تقریبا با فعلا 13 قسم غذا داریم با شمول کبابایمون کباب یک 6 رقم بله 6 رقم کباب داریم یک چیز کم بود است که در آینده بخیر اگه جور کنین نمیره مشهور هم بکنین قسمی که خبرگر اگه ما در ولایت کندوز ما روایت دادیم اگه خود لطف بکنین خبرگر کباب هم در کندوز بخیر نه اصلا مشتری ما فضل خود زیاد شده میان پرسان میکسه یک کلو بخوره دوباره ان شاء الله دوست رفقای خود طلب میگه بیا غذای منظم تو را بخوره باور بگولا که کدام جای دیگه بره او که ببینه پیش خودت میام مستقیم تشکر خلیفه تشکر زیاد خوشحال شدیم که امروز در چند صحبت داشتیم و وقت می گرانبهایت هم گرفتیم و وقت کار بود بله وقت کارم است وقتی باز امروز روزی باز روزی باز تشکر زیاد از شما همچنان بریم بیرون از هتل امروز وطنداران یک چند کلمه صحبت داشته باشیم باز هم دوست پخت خودت هم نوش جان میکنیم ببینیم که چه قسم از قابلیتان خب اکای غلام رضا یعنی دیگه نام خدا بسیار آشپزخانه سلامت بخیر باشید یعنی میشه دیگه وطندارا هم یک ببینیم باز میریم امروز تو دیگه طرف بالا امروز دوستان عزیز یکی از چهره‌های مشهور ولایت کندوز هم اینجا دیدیم که بیاد خود معرفی میکنه خودش باید بکنه
در کدام رشته است. قبلا هم ما یک برنامه داشتیم، اگر لطف بکنی بیایید این بغل بشینید پیش ما. نه تراس چطور بگه میره. وطندار عزیز، چهره مشهور ولایت قندوز گفتم میام یک مسئولیتی داره در ولایت قندوز. این مسئولیتش خودش میگه که من چی وظیفه دارم دیگه. چطور شده که در این هتل غلام رضا آمده و غذای از یا چطور هستن؟ السلام علیکم. و علیکم سلام. خوب هستن؟ تشکر زنده باشید. سلام به شما و به تمام بیننده عزیز تقدیم میکنم. ما ولی وقت نه وقت میمانا بیاید و اکثر وقت در این هتل ها میایم. یکی از بهترین هتل های کندوز است و بسیار غذای لذیذ داره. دیگه چیزی که میمانا از طرف مرکز ما دیگه ولایت ما اینجا که نان یارا ببینه واقعا خیلی خوش میشن. یکی خو صفایی بسیار نظافت بسیار زیاد است و دیگه غذایشان بسیار لذیذ است ماشاءالله. حالا شما چی نوش جان کردین اینجا؟ والا ما قابلی آورده بودیم و یک نوع غذاست که در اینجا قبلا در هتل‌ها نبوده. نو رواج شده. نو رواج شده. قبرداغ میگه. قبرداغ. یارا دیگه ماشاءالله بسیار لذیذ است. ما اکثر وقت با جای یک خوراک دو خوراک میخوریم. این شیرین است که دو خوراک. خیلی شیرین است بسیار. باز گوشت هم گوشت نربره قندوزی. گوشت هم دیگه گوشتای کندوز خودتان معلوم است که نام داره. نام داره. در غذاش هم نام داره. این تو وقت نشده که ما کابل رفته باشیم و از اینجا گوشت نبرده باشیم برای جایی که میریم از کندوز. کابل هم که است اکثریت جای خوب نام میده، اکثریت جای با نامای صحیح نداره. باز امی گوشت کندوز که است اکثریت هتل‌هایی که فعلا در کابل به نام کندوز کباب مشهور است، اکثریتشان از کندوز امی گوشت تازه میبرن. ما همی کلش رفتیم. هندی والا هستم کندوز کباب. یکیش از بچهای امام صاحب و دیگرشون تبلیغات سابقات. مگم در کندوز نمیرسه. ما واقعیت بگیم اکثریت ولایات رفتیم دیگه غذایی که در کندوز است در هیچ جای نیست. هر کس که رفته باشه و هر کس که اینجا آمده اینجا نان خورده و یکی دیگه نرخام اینجا خیلی مناسب است. نرخام خیلی مناسب است و غذایشان خیلی لذیذ است. خب در همی آخر خدا معرفی هم بگو که یک سال پیش معرفی کرده بودی ولی آخیزه من برآمده. ما خو مسئولیت که کریکت به دوش دارم با خاطر جوان امروزم از مرکز یک 8 نفر هیئت آمد به خاطر تیمای ولایتی از بچه آزمایش میگرفت. وارم پیشتر اینجا آورده بودم اینجا نان از ترشان خوردیم طرف کابل رفتن. و ما خودم هم همین دو روز بسیار زلا مانده بودیم امروز دوستا آمدیم نان نوش جان کردیم. همین مهمانایی که از کابل پیش خودت میه که دینی تو یک هتل دیگه زیبا و قشنگ میاری او که اون نان نوش جان کنه شاید تو کابل سلامی زده بره. والا واقعیت بگیم و برام تعهد بستن که ما از هر جا که به کندوز که آمدیم خیلی خوش بودیم و از هر چیز خیلی رضایت داشتیم از نان و از هر نگاه و همیشه میگه ما کوشش میکنیم که به کندوز بریم به خاطر کندوز چیزی که دواست توان ما باشه به خاطر جوانان انجام بدیم. خب فعلا همین کرکت چقدر پیشرفت کرده در ولایت کندوز؟ کندوز ماشاءالله امیال مسابقات 16 ساله بوده مقام سوم از آن خود کرد و در زون که بود مقام اول از آن خود کرده بود و فعلا بسیاری از جوانان که خیلی استعدادهای بالا داره به مرکز معرفی شده و زیر کار هستند. انشالله در آینده نزدیک بسیار از چهرهای جدید که از سمت شمال بالخصوص از کندوز و بغلان به نام و چهرهشان کل افغانستان آشنا خواهد شد. تشکر از اینکه یک چند دقیقه وقت دادی. دوستایت همیتون ناجوان بود تو را که ما وقت گرفتیم وقت هم اونا خوردن. والا یا دیگه قدر خوشحال است که یک چند دقیقه دیگه هم در گپ بگیم این خلاص کنیم به چیزی نباشه میگن. گرچه یا میگم ما رژیم گرفتیم میگه اونقدر نمیخوریم و که میبینم رژیمشان برعکس بوده. در آخر کدام پیامی داشته باشه با وطندارای ما که بیرون از وطن از در داخل از وطن هستند؟ پیام ما به تمامشان همیسته که غذاها را کم بخورن، رژیم بگیرن، سپورت کنن، ورزش کنن و وطندارا را خمیه کم با خودت با سه قابه خورده رئیستی. والا ما باز در ضمنش ورزش میکنم. ورزش بکنه با سیسته. ورزش باز رژیم باد نمیمانه. بله نمیمانه. او کدام میره. خدا خیر بده. زنده باشید. خوشحال شدم. تشکر.
وطندارا دیگه تو بریم منزل دور هم ببینیم. غلام رضا هم باور بکن مصروف است. اکای غلام رضا ما که میبینم نام خدا خودت هم کار میکنی و هم سوپروایزری بله میکنی. دیگه هم وطندارا رو هم میبینی. همین نونی مشتری میگم من خودم ماتم دل آرام نمیگیره. این دیگه مشتری دیگه که تو عادت هم کده. بله نبات آدم نروانی. خب دیگه چی تو شکم سیر هم نیتی یگان نفرانو. بله بازور خوراک چند میگیری شکم سیره. گپ نیست دیگه. یگان تمام ور شکم بو بگو شکم سیر خوراک چند. جواب استی. بله دیگه با بخیر. این بالایش هم تو منزل است یا اونجا طبقه اوناس است. نه منزل میریم. بیا تو می تو بریم باز میم طرف وطندارا. 12 ساعته بچه. اینا دیگه ماشاءالله غلام رضا کی از باز همینجا چک پایین چی میگن چک گوردارم است. خب خودت که کار نکنی زحمت نکشی دوستای عزیز یعنی شاگرد بازو قدر پروایی نداره او دیگه در کار خود است مشتری را که است دلش به دست آوردن هم سخت است و خدا خیر بده غلام رضا هم که تو یک فکری را در راه انداخته و یک هتل دگلوشندار جور کرده ماشاءالله نام خدا ایجا مثل یک جای دیدنی بده وطندار عزیز. این سالونی بالاست دیگه اگر اگام مهمان ولایتی که بیا کلش البته میشه میان سمینار باشه دیگه باشه تو بیا بسخن باز ما آماده هستیم بدر یگان وقت اگر ما بخیر برنامه کمکی داشته باشیم کل وطندارا را بیار میره میشه. خب گپ از ولی گپ نیست. یعنی میده که جای عزیز بسیار یک جای ستره و جای دیدنی و ماشاءالله هموطنان من اینجا آمدن همشان نام خورده رسن میریم طرف وطندارای ما ببینیم که غذاهای اینجا کی هستن چی تو از غذاهای قندوز قاری ساگان ما همین دور اشاره داره که سنی ما نیایی ما دیگه از همین دور سلام براتان درسانیم. خوب هستین؟ صحتان خوب است؟ یک سنه بگی خیستن اینی وطندارا را گیر کنیم که قابلی نوشیان که داره است. السلام علیکم چال داری بیادر خوب هستی؟ صحت خوب است؟ یکی دیم پالیتون پرتیم یک چند نفر یا الله خوب هستین؟ شکر. سلام بر سیتون برسن. علیکم سلام. باور میکنید تو به وقت ما اومدیم که همیشه شما میاد. بیا خب میشه خدا معرفی کنی بیادر. اسمم رحمت الله است. رحمت الله باشنده کدام محلی کندوز هستن؟ ما از کابل میمان آمدیم. بشک. دوستا خدا کم نکنه 14 هستن. خب شما از کابل مهمان آمده این؟ جانا. پیش دوستا. جانا. ولسوالی 14. جانا ولسوالی. دیگه او شما را آورده ولایت کندوز. جانا. مهمانی داده بود. این میلالای ما. به شکل نمیگم. در کجا 14 میشینی خودت؟ ما در نواباد میشینیم. نواباد نزدیک از اینجا. نزدیک است. دور نیستین شما. نه او هم مهمان است. جانا. خوش آمدین در ولایت بخیر کندوز. سلام. صفا آوردین. قربان تو. دیگه غذای محلی کندوز اگه برای ما معرفی کنید که چی تو است؟ شما خمیال نوش جان دارین. غذای محلی کندوز خب والا ما خود دفعه دوم از که میجمعیم نام خدا خب پلاو از دیگه دور از اشتهای دیگه بسیار مزه‌دار پلاو جانا. امی کسی که بیا خاص به خاطر غذای از جان میاد. 100% به خصوصا یک پلاو و کبابش. یعنی در کابل چی تو است؟ کابل هم خوب است نیست که تو خود هست تو رستوران هایی که فعلا در اینجا به این قیمت میگیری باز در اونجا نیست. نه خیر نه. قبلا ما چند روز پیش رفتم کابل در صرافی پیش یک صراف آشنا کار داشتم گفتم نان همین رو طلب کنم ما نمیرم در یک هتل پالی همین صرافی یک چند هتل است گفتم برو بیار یک پلاو بیار یک پلاو آوردن دیوال بیار گفتم چند میشه گفت 4 ساعت ما بیار نگذاریم ما مردم سلام یک قابلی در اونجا 160 پس دخونده اینجا کابل است ان شاء الله از این لحاظ هزینه‌شان بگوی خوب هستن ولایت کندوز و از این لحاظ طعمشان بگوی خوبتر است و غذایشان بسیار خوشمزه است نام خودم دیگه خوش هستیم از مردمشان و از کندوز هستن بخیر سلامت بگید ما نان بخوشیم اشتهای خوب براتون قربان سلامت بخیر باشین اگر در آخر با وطندارا کدام پیام داشته باشیم ما کامران در خدمت است پیام خاص نداریم دیگه ببین بگید ما اگر نان میخوریم خوش میشید در هیچ کدام پیام خاص نداریم بیننده ما باشین عزیزا خب وطندارای عزیز شما غذای محلی ولایت کندوز دیدین که مشهورترین غذا قابلی کندوز است کباب کندوز است باور بکنین همین کباب کندوز ما خو بسیار گشتیم ولسوالی ها ولایت هر جای میریم اگر در ولسوالی ولایت کندوز بری کبابش از بعضی ولایت ها کده بالاست و امروز هم میمان غلام رضا جان هستیم تشکری میکنم که از ما را دعوت کردن آمدیم حال و حوال از یارم گرفتیم و غذای محلی رم با شما به نمایش میگذاریم اینی دیگه
امونا پیشتر که نام گرفتی کدام شد؟ قبرداغ است. قبرداغ است. این نام از این قدر تیز یادی من میره و دیگه قابلی است سوی سنش هم روش است. بله بله. یا خوراک قابلی دیگه بازم ترکاری و بله بله سالانچ. بله این ترکاری چیز سالانچ است. بله با ترکاری بالاتر فرمایش بده دیگه بالاتر جور میکنه. بالاتر جور میکنه. با سالات میوه‌ای بزگا پسخانو فقط نفر کمانده کنه خلاص. دیگه میمان پیش ما به دیگه نمیره جا است. ولی دیگه قدر ازش حالا میشه. که است همه چینلی توپایی که در دیگه ولایت هاست یا در خود کابل است کتیما که معرفی هستن میان که آمدن ما هم دیگه پر افتخار بهم دمی اوتلا خدمت دار. باز هم بیرق ولایت ما بلند است سر شما و جوانا که اینی تو اکثر ما گزاری کردین یک 10-15 نفر هم امروتون کار میکنه بله حلال به وام میشه به شما میشه بله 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 یعنی میشه قطعه افتخار است خیر نوش جان که بیادر سلامت اشتیاق خوب به همین ما شما میخوایم بیادر خدا کنه که از این برنامه لذت ببرین بینیده ما باشه بسم الله بیادر وطندار عزیز غذای محلی ولایت کندوز نوش جان کردیم خداوند هتل ما را دیگه خیر و زد نصیب گردانه که دعوت کرده بودن امروز آمدیم یک برنامه هم کاملا متفاوت از هتل غلام رضا براتون تهیه کردیم خدا کنه که مورد پستان تا قرار بگیره باز هم در کنار یکی از مسئولی هتل غلام رضا هستن خدا معرفی هم بکنه که در چی بخش یا کار میکنن اینجا السلام علیکم و علیکم السلام اسم صفی الله التافی تخلص میکنم مدیر مسئول هتل غلام رضا مدیر مسئولی هتل غلام رضا مدیر مسئول هتل غلام رضا این دیگه تمام مسئولیت هتل در گردن خودت جان اما قسم از بالا مدیر مسئول عمومی هتل دیگه قراردادها و حساب و کتاب هتل دیگه به دوش خودمون باشه از زمانی که هتل البته شروع به کار کرده خودت همراهش هست ان شاء الله از امروز افتتاح هتل همراه خود استاد غلام رضا یک جای بودیم استاد غلام رضا فکر کنم آشپز هم هست البته جان قبلا آشپز و خصوصا که به هر عرصه ما بسیار تجربه دارن دیگه آشپز خود هتل و اونا مسئولیتش بیشتر پیش میبرن همراه با خودم یک جا واقعیت که جوان با اخلاق ان شاء الله با اخلاق جوره ندارن هتلی که همی واری نبود بازم کارم پیش نمیره جان که مشتری که رویه نداشتی مشتری دیگه دفعه پیش نمیاد اما قسم از جان پیسه بهتون بگه و رویه نداشته باشن در اخلاق و در محبت کردن همراه مشتری خیلی بالاست جان خودش میبینه که نمیتونه دیگه دوست زنه کمر از دیگه تو کتل چشم به هر چک میکنه مشتری چی ضرورت داره مشتری رو اما قسم بالا جان بالا چک بردار وری از استاد غلام رضا دیگه تجربه کاری بسیار دارن سابقه چی کار میکنین جان خودم سابق فقط تحصیل خود پیش میبردم حالی فعلا شده تحصیل ادامه فعلا هم تحصیل ادامه داریم و فعلا در بالای تحصیل خودم کاری هتل همراه غلام رضا مدیریتش پیش میبرم مکتب هم میخوایی جان فارغ مکتب صنف 12 فارغ هستم دیگه فعلا سال سوم کامپیوتر ساینس هستم شک ندارم این تو جوانا داره که قهرمان وری هستن هم کار میکنن هم درس میخوانن در زمان ما که بود وطندارا دیگه ما باز ایمو لطا بودیم لطای سلطان محمود نه دیگه البته لطای همی عادی زمانی که ما رو میگه برو هتل میگفتیم یا درس یا هتل اله شد و درس مقصد ادامه دادیم که این سرنوشت دیگه دایی رسیدگی ان شاء الله خودش یک مسئولیت بالا داره از شما بشک دیگه بسیار خودم هم صدای وطن هست صدای وطن هستم دیگه خودم فعلا خصوصا خودم شوقی ژورنالیست هستم که خبرنگاری کنم و دیگه ان شاء الله موفق باشین دیگه بیشتر تشکر من آرزوی صحت سلامتی و موفقیت بیشتر برات میخوایم ان شاء الله بخیر از دانشگاه فارغ شوی شاید از این باشین که یک روز یک خوب بدرخشین سلامت باشین قربانتان تشکر زیاد بخیر باشین تشکر میکنم از شما خواهرها و برادرها و مادرها وطندارای عزیز گل و نازنین که بیرون از وطن هستین در داخل از وطن هستین با دیدن برنامه های ما خوشحال میشین ما بالخصوص
تشکری از او هموطنان میکنم که در پرده تلویزیونشان بیننده هستند، نیم هفتگی هستند که چی وقت برنامه ما نشر میشن. یک جهان ممنون. و غذای محلی ولایت کندوز هم امروز به معرفی گرفتیم. خدا کنه که از این برنامه شما لذت ببرین. شما را به خداوند یکتا و بی‌انتا و بی‌نیاز و مهربان میسپارم. حالا نگهدار.